دل کشور، از شهر دوشنبه شنوید از دل کشور، از دل کشور. از آثارخانه ملی تاجیکستان درود میگویم به بیننده عزیز تلویزیون سفینه. شام بخیر. امروز در سرتاسر جهان روز بین المللی آثارخانه ها جشن گرفته می شود. همه سال 18 می در آثارخانه ملی تاجیکستان شب در آثارخانه جشن گرفته می شود که برای بیننده و تماشابین تاجیکستانی یک امکانیت خوبی است که رایگان از آثارخانه دیدن نماید و نمایش فرهنگی، نمایشی که پورا تجهیزانیده شده به خاطر بیننده عزیز امروز در این آثارخانه رایگان به همگان پیشنهاد می شود. و امروز ما نیز تصمیم گرفتیم که یک شام پرنکهت را با بیننده تلویزیون سفینه در آثارخانه ملی پشت سر سازیم. اطمینانم کامل است که در این سیر ما را همراه هستید. شروع میکنیم. سلام علیکم، شامتون بخیر باشد. تشکر. این برنامه شام دوشنبه است و ثبت برنامه ما امروز راست اومده به شب در آثارخانه. خب سیری شامگاهی دارید. خب که امروز در آثارخانه ملی تاجیکستان بخشیده به روز بین المللی آثارخانه ها یک برنامه های بسیار خوبی فرهنگی برگزار شده است و خود شما شاهد همین است. و ما امروز در حال حاضر می‌بینیم که تماشابینان آثارخانه از برنامه ما خیلی استقبال میکنن و خود شما هم شاهد هستید که با آن نگاه نکرده که حالا شام روز ماه شریف رمضان است. تماشابین آثارخانه امروز خیلی هم زیاد است و زیاده از 10 برنامه‌ریزی شدن و در اینجا من بیشتر از همه که خودم باز نظارت میکنم، از همه بیشتر من شادی خردسالان را مشاهده میکنم که در آنجا مخصوصا در قسمت پایانی کودکان در اینجا در برنامه فعالانه اشتراک میکنن و همچنین در اینجا ما بیشتر باز میبینیم شهروندان خارجی را که آنها به تماشای اکسپوزیسیون آثارخانه مشغول هستند. خب فکر میکنم که تماشابین شام و شب این آثارخانه خیلی یک فراغت فرهنگی خود را امشب می‌یابند در آثارخانه. خب برگزاری چنین یک برنامه فرهنگی چند سال است که در تاجیکستان راه اندازی می شود؟ خب اصلا در تاریخ جمهوری تاجیکستان محض با برکت افتتاح آثارخانه ملی تاجیکستان بار اول سال 2013 چهاربینی شب در آثارخانه تشکیل کرده شد و با همین تاجیکستان بار اول اقدام بین المللی شب در آثارخانه سال 2013 همراه شد و سال 2013 تا این سال این چهاربینی در شکل‌های گوناگون برگزار کرده می شود و بینید که در چهاربینی امروز ما حتی توانستیم که دستاوردهای تکنیکی را که از طرف جوانان آنها یگام نمونه‌های تکنیک نو رو اختراع کردن در اینجا به نمایش گذاشتیم و آنها تماشابین خود را هم پیدا کردند. در اینجا باز می‌بینید که مثلا رسامان جوان با کشیدن رسم‌های تماشابینان مشغول هستند یا که می‌بینید که مثلا سروندگان جوان در اینجا با خدمت مردم مشغول هستند. حالا فکر می‌کنم که این چهاربین‌ها خیلی خوب گذشته شدند و خاطرمان حتما. بله خاطرمان هستند. در اینجا حتی ما می‌بینیم که حتی از طرف مثلا کمیته جوانان جمهوری در اینجا در چهاربینی امروز هم جوانانی که در مسابقه‌های جهانی اشتراک کردند و در آنجا مثلا بگیم که قهرمان شدن، قهرمانای ورزشی امروز هم در چهاربینی امروز ما اشتراک دارند. سربلند باشید. سلامت باشید. تشکر برای شما. سربلند باشید.
شامتون بخیر باشه. من هزار رحمت. صابرزاده فروخ از تلویزیون سفینه و این برنامه شام دوشنبه است. شامتون بخیر. هزار رحمت. برای تماشا آمدید. با همروی فرزندانم خب چگونه است؟ بسیار خوب، بسیار جالب، بسیار نغز دارند. حتی اکسپونات هایی بودن که زنده بسیار به نمایش گذاشتند. خیلی نمایش های خوب، ویستافکا های خوب تشکیل کردن که بسیار برای کودکان خیلی خوب بود. بسیار و آرزو هم دارید که چنین برنامه‌های فرهنگی زود تحریزی شوند یا بسیار خوش داشتیم همین خیلی برنامه در آینده نه فقط شب‌های در یک سال یک مرتبه مثلا زود تشکیل کنن و برای همین کودکان بسیار تماشای خوب میشود، بسیار خوب میشد. تشکر به شما. صورت خوش. هزار رحمت. زنده باشید. واقعا تحریزی چنین برنامه‌های فرهنگی و با این برنامه فرهنگی مانند زیاد برنامه‌های فرهنگی است که در شهر دوشنبه انقریب هفته یک برنامه فرهنگی برگزار می‌گردد و این همه دلالت از چی است؟ از آسودگی کشوری عزیز، از شکرگزاری دوران استقلال و این دموی لحظه ما شاهدان می‌شویم که واقعا با اکسپونات‌های زنده نفرانی که به تماشای این آثارخانه آمدن رسم میگیرن، رسم‌های خاطره‌ای و ما هم امکان داریم که یک رسم خاطره‌ای بگیریم با یک اکسپونات زنده. اگر خطا نکنم ابو عبدالله رودکی رو اینجا تصویر کردن. سلام علیکم. سلام علیکم. شامتون بخیر باشد. شما شما. خوش، چون ابو عبدالله رودکی رو اینجا تصویر کردید بسیار میخواهیم که یک شعرکی از استاد برای بیننده تلویزیون سفینه خوانده باشه. هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. هیچ تلخی نیست در دل تلختر از فراق دوستان پرهنر. سربلند باشید. شامتون بخیر باشد. تشکر برای خدمت‌های شایان. زنده باشید. سلام علیکم. شامتون بخیر باشد. رحمت. بشینوس میشوید. فیروزه. فیروزه نامی من. فروخ این برنامه شام دوشنبه است. خب شما کجا کار میکنید؟ من ترجمه زبان خطایی. ترجمان زبان خطایی. بهترین زبان خطایی رو میدونید. میتونید لازم با زبان خطایی بگیم که شام دوشنبه بخیر. شنگدن بیاده. سربلند باشید. برای تماشا آمدید. بله. خب چگونه است؟ خیلی خوب است. دیدنی است؟ دیدنی است. باری اول است که با چنین نمایش فرهنگی می‌آیید یا اینکه زود به آثارخانه می‌آیید؟ من زود به آثارخانه میایم و من مهمان‌های زیاد دارم. با مهمان‌های خطایی؟ نه، با مهمان‌های خطایی. سربلند باشید. شام بخیر. رحمت. شامش. سلام علیکم. و علیکم. شامتون بخیر باشه. سلامت باشه. خوش. در این شام پرنکهت فرهنگی و سیر آثارخانه آمدید. بله. خب چگونه است؟ سیر چگونه گذشته ایستاده است؟ باور کنید بعد از ساختنش بار اول در آمدم من حیران شدم و نمیدونم چی گویم. یعنی که برگزاری چنین چورابینی فرهنگی به شما امکان داد که آمده از آثارخانه ملی دیدن نمایید. بله. و شما
мисли ман бори аввал омадагиед نه бахӯрам. Хоб, تشکر хоб. یک رسمی خاطره‌ای در آثارخانه ملی Аҳа. شام بخیر Саломат бошед. زنده باشید السلام علیکم شامتون بخیر باشد تشکر من سلام به شما صادق درود. فاروق از تلویزیون سفینه این برنامه شام دوشنبه خود رو معرفی کنید دلافروز قربانی کارمند وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان نشریه آموزگار سلام باشید خوب سیر آثارخانه دارید بله دعوت کردن ما هم با خوشنودی پذیرفتیم آمدیم و بسیار سپاسگزاریم یک جهان تاثیرات چقدر شادی چقدر لحظه های خوش و چقدر دوستانی نزدیک رو دیدیم اینجا تشکر به دستاندرکارانی چنین اقدام نیک و واقعا هم یک اقدام نیک هم است اقدامی است که شاید که دیگر کارخانه های فرهنگی از این اقدام باید که سبق بگیرند و چنین چورابینی ها رو برگزار نمایند زیرا که واقعا هم در اینجا جشن احساس می شود بله بسیار فضای ایدانه است این رو حتی در وجود احساس میکنیم حتی نفری که با دل گرفته به این بینا به این فضا قدم گذاشت الکی روحیه‌اش برداشته شده است الکی همه شاد و خندان شما خودتون هم مشاهده کردید این بسیار یک تاثیر مثبت میگذارد در حسی در بالا برداشتن حس زیبایی پرستی مردم ساکنان کشور اگر چنین اقدام ها چنین تشبث ها زیادتر راه اندازی شوند مردم با خوشنودی میآیند و خوشحالی میکنند تشکر شما برایتان بخیر سلامت استراحت باشید. خوش زنده باشید Здравствуйте. Здравствуйте. Это программа «Вечерний Душанбе». Как вам сегодняшний вечер? Прекрасно и великолепно. мероприятие? Все понравилось, Да? очень замечательно. Великолепно, я бы даже сказала. Сегодня только узнали об этой акции «Вечер музея в Душанбе». Мы с удовольствием, с превеликим. Нам очень понравилось, мы впечатлены. Спасибо. Замечательно. Почаще устраивайте такие акции. Спасибо вам. Очень много народу будет вам благодарны. Приятного вечера. وابسته از آن اکسپونات هایی که در آثارخانه برای نمایش گذاشته شدند طرح آثارخانه واقعا هم دقت جلب کننده است واقعا هم زیبا است با یک طرز زمانوی طرحریزی شده که واقعا بیننده را به یک دنیای زیبایی میبرد و بالای بالاپوش آثارخانه از همین نشان دولتی گذاشته شده است که از بیرون نیز این نشان دیده می شود که خیلی دیدنی است خیلی دوست داشتنی است. ما قرار داریم در آثارخانه ملی تاجیکستان. شام بخیر عزیزان، شام دوشنبه است در یک تلویزیون سفینه. ما را همراه باشید. واقعا برای در آثارخانه سیر و گشت کردن ساعت‌ها کمی میکنه.
زیرا آثارخانه از 4 آشیانه عبارت از 4 آشیانه که سر تا پا وقتی که وارد میشوی به عمق تاریخ وارد میشوی. من حتما به شما توصیه میدهم که بیایید از آثارخانه دیدن نمایید، زیرا که غذای معنوی برایتان 100% از تماشای این آثارخانه تأمین خواهد شد. شام بخیر باشد. شام بخیر. شامتون بخیر باشد. شامتون بخیر باشد. برنامه شام دوشنبه هر وقت در خدمت مردم. سربلند باشید. خوب چگونه بود این شام؟ بهترین لحظه‌ای بود که در جمع گذرانده شده. فاروق جان وقتی با چشم مردم نگاه میکنی که خرسندن، وقتی که ما رو میبینن، یعنی با اینجا میبینن، با این تالار زیبا میبینن، خرسندن به نهایت همچون هنرمند ما هم خرسند میشیم وقتی که خرسندی مردم رو میبینیم. مثلا از اونی که شام روزه است، اکثریت روزه دارن، نه که باور کنید شخصا ما هم روزه داریم، لیکن فراموش کردیم که روزه داریم از خرسندی مردم رو دیدن. بهترین باشید. شام برایتان بخیر، موفقیت. شام شما هم بخیر. عزیزان، از این شام واقعا شما رو نمیدونم، ولی گروه ایجادی شام دوشنبه یک جهان لذت بردن و ما نیز طرفدار آنیم که برگزاری چنین شام‌های فرهنگی در دوشنبه شهری عزیز زود به وقوع پیوندند تا اینکه به ما نیز امکان پیدا می شود که با همراهی ساکنان و هم مهمانان دوشنبه شهر یک سیر شامگاهی داشته باشیم و چه علاج که وقتی به ما جدا شده اینجا به اتمام رسید، ما تا شام دیگر با شما خیر خوش میکنیم. خیر عزیزان، دوستدار فرهنگ اصیل باشید. تا بازدید.